اونایی که زرنگن تا آخر ویدیو با من همراهن. سلام، احوال شما؟ میخوایم بریم امروز درس خیلی مهم از محاسبه نیروی الکتریکی بین دو ذره باردار رو با هم بررسی کنیم. یه حرفه‌ای بشیم توی این محاسبه، توی این فرمول. فیزیک 11 ولی 8 هم خیلی وقتا گفته میشه. من براتون شکل کشیدم 2 ذره باردار Q1 و Q2 رو داریم پای تخته میبینیم. یکیش بارش 2 کولونه، یکی بارش -3 میکروکولونه. میخوایم ببینیم 2 ذره باردار به هم چه نیرویی وارد میکنن. یادتون باشه اینو بدونین کولون یه دانشمند فرانسوی بوده. اولین بار اون اومد با ترازوی پیچشی خودش این نیرو رو اندازه گیری کرد. اومد این به این فرمول رسید که اگر من بخوام بین 2 ذره Q1 و Q2 نیرویی که به هم وارد میشن و محاسبه کنم، فرمول من اینه که نیرو که همیشه واحدش نیوتونه، پس F نیرو واحد نیوتن، چی باید داشته باشم؟ مقدار بار ذره هامو بدونم، یعنی Q1 بار ذره اول، Q2 بار ذره دوم. چی دیگه مهمه؟ فاصله بین 2 ذره. اینا بچه ها واحداش باید واحدای اصلی باشه. این بر حسب کولون، اینم بر حسب کولون. فاصله واحد اصلیش میدونیم متره. حالا شما باید به من بگین که پس این کاره چیه که اینجا نوشتی؟ بچه ها این کار رو میگیم ثابت کولون. ثابت کولون یعنی اندازش همیشه مشخصه. مقدارش بچه ها هست 9 ضرب در این بالا براتون می‌نویسم، 9 ضرب در 10 به توان 9. پس این عدد تو تمام فرمولای ما مقدارش مشخصه. بهش میگیم چی؟ ثابت کولون. حواستون باشه اول داده ها رو بنویسین، واحدا رو تنظیم کنین، بعد بذارید تو فرمول. نگاه کنین، من الان میخوام ببینم این 2 ذره باردار به هم چه نیرویی محاسبه میکنن. فعلا جهتش و نوع نیرو، اینکه نیرو دافع است، جاذبه است، برام مهم نیست. در واقع بهتر بود که ما اینجا بیایم قدر مطلق بذاریم برای این دوتا بار ذره، یعنی اینکه برای من نوع بارم، علامت بارم اهمیتی نداشته باشه و فقط مقدار نیرو رو محاسبه کنم، اندازش رو محاسبه کنم. پس فعلا اینو انجام میدیم، بعد قدم بعدی میایم چیکار میکنیم؟ حالا نوع نیرو و رسم نیروها رو با همدیگه محاسبه میکنیم. بیایم ببینیم نیرویی که این 2 ذره به هم وارد میکنن چیه. نیرو رو با F نشون میدیم. ها گفتیم ثابت 9 ضرب در 10 به توان 9. 2 Q1 هم 2 چون واحدش واحد اصلی، تبدیل واحد نداره. اما -3 وقتی میره تو قدر مطلق شماها میدونید منفیش که از بین میره، یعنی علامتش اصلا تو این فرمول نمینویسیم، خود 3 رو میذاریم. اما این میکروه چی میگه این وسط؟ این میکرو میدونید بچه یکی از حروف یونانیه. اندازش یعنی 10 به توان -6. اگه بخواید میکروکولون رو ببرید به چی؟ کولون. من اینجا براتون می‌نویسم میکروکولون به کولون ضرب در 10 به توان -6. پس 10 به توان -6 رو اینجا قرار میدم. حالا ببینیم این 2 ذره چه فاصله ای از همدیگه دارن. فاصلهشون رو تو شکل داده چند سانتیمتر؟ 10 سانتیمتر باید به متر تبدیل بشه. من توی یکی از ویدیوهام راجع به تمام تبدیل واحدا و چگونگی تبدیل واحد با آسون ترین روش ممکن توضیح دادم. میتونید برگردید به اون و اینو بگید. ولی باز اینجا براتون میگم سانتیمتر به متر میشه ضرب در 10 به توان -2. پس عددمو مینویسم 10 به توان -2. یادتون باشه این چی داره؟ فاصله توان 2 داره، بعد به توان 2 برسه. بعد محاسبه رو انجام میدم، میگم خب 9 ضرب در 10 به توان 9 ضرب در 2 ضرب در 3 ضرب در 10 به توان -6. اینو به توان میرسونم، میگم 10 که توان نداره توانش 1 با -2 میشه 10 به توان -1. به توان 2 هم میرسه میشه 10 به توان -2.
دیگه ضرب و تقسیم 2 3 تا 6 تا 6 9 تا 54 تا 9 هم از 6 کم میکنم 3 2 رو میارم بالا باهاش جمع میکنم. شما میدونید توان وقتی میاد بالا قرینه میشه بچه‌ها. از صورت و مخرج که جابجا میکنید علامت توانتون قرینه میشه. این شد بر حسب واحد نیوتن. یک چیزی خیلی مهمه که همینجا بگم بهتون. اون چیه؟ هر چقدر بار ذره ها بیشتر باشه نیرویی که به هم وارد میکنن بیشتره. چرا؟ تو فرمول نگاه کنید. نیرو رابطه مستقیم داره، یعنی اونایی که تو صورتن رابطهش تو مستقیمه. پس هرچی مقدار بار بیشتر نیرو هم بیشتر. اما نیرو با فاصله بین دو بار رابطه عکس داره، تازه با مجذورش رابطه عکس داره، یعنی به توان 2 میرسه بعد عکس هم میشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی مثلا فاصله رو 2 برابر میکنیم نیرومون 1/4 میشه. 2 به توان 2 4 معکوسش 1/4. اگه فاصله رو 3 برابر کنم نیرو 1/9 میشه. اگه 4 برابر کنم 1/16 و همینطور تا آخر. پس حواستون باشه این رابطه معکوسه. از شکلم بچه‌ها نگاه کنیم. من میگم وقتی 2 تا ذره باردار دارم اینا به هم نیرو وارد میکنن. هرچی فاصله بیشتره مطمئنا نیرومون کمتر میشه. حالا میخوام حالا میخوام نیرو رو پیدا کنم، یعنی رسمش کنم، ببینم که نیرو دافع است، جاذبه است و چجوری این رسم میشه. خوب دقت کنید، اینم خیلی مهمه. یکی از بارها مثبته، یکی از بارها منفیه. بار مثبت و منفی بارهای ناهمنامن که همدیگر رو چیکار میکنن؟ جذب میکنن. یعنی Q1 Q2 رو به سمت خودش میکشه. همیشه نیرویی که یه ذره به ذره دیگه وارد میکنه رو روی ذره دوم نمایش میدیم. میگیم داره میکشدش به سمت خودش. میگیرم اینو میکشم به سمت خودم، مینویسم نیرویی که بار 1 به بار 2 داره وارد میکنه. این 2 اینجام 2 نوشته شده. اما بار 2 چه نیرویی به ذره 1 وارد میکنه؟ اونم جاذبه است. اونم ذره 1 رو به سمت خودش میگیره میکشه ولی اسمش میشه F2 روی 1. بچه‌ها این دوتا نیرو از لحاظ مقداری با هم برابرن اما جهت‌هاش متفاوته. یعنی یکی به سمت راسته اون یکی به سمت چپه. این دوتا نیرو هم اندازه در خلاف جهتن. چه شما بگین F1 2 رو میخوام چه بگید F2 1 مقدار هر دوشون میشه 54 ضرب در 10 به توان 5 نیوتن، اما راستا و جهتاش متفاوته. حالا میشه این نوع مدل دیگه هم گفت، یعنی مثلا من بیام حالا 3 تا ذره‌اش کنم یا مثلا روی یه مثلث بذارم، روی نیم دایره بذارم. انواع و اقسام سوالا رو براتون میشه اینجا طرح کرد. فعلا اینو داشته باشین، خوب کار کنید تا مرحله بعدی. آنین Love me like you love JT back in '03. Up on MTV on a stage wearing shoes made of diamonds, singing songs about you like a siren. No, I won't be what you seem to need, 'cause I don't see what you seem to see. Ain't got troops in a crowd all united, ain't got you screaming loud and excited. I can't ever be the Backstreet boy you want me to. I just can't measure up, no, I'm not in sync with the fashion. I ain't got the passion, never gonna be what you want. Backstreet boy you want me to. I just don't dress the part, no, I ain't got Nikes and my hair ain't spiky, and we both know that I can't be your Backstreet boy. ولی ویدیو گفتم با من تا آخرش همراه باشید. اونایی که همراه بودن یه سوال مهم امتحانی. نیروهای وارد بر بار Q1 رو رسم و محاسبه کنیم. Q1 کدومه؟ اینه.
من میخوام ببینم چه نیروهایی بهش وارد میشه، در چه جهتی، در چه راستایی. اول یک محاسبه کنیم، بعدا رسمش میکنیم. من میگم 3 تا ذره باردار دارم. بار 3 به 1 نیرو وارد میکنه. طبق این فرمول من هست کا Q3 Q1 به روی فاصله به توان 2. مثلا اینجا رو به شما میده 3 سانتی متر، اینجا رو هم میده 2 سانتی متر. خب الان ثابت کولون که همیشه 9 ضرب در 10 به توان 9. Q3 من 10 نانو کولونه. بچه‌ها نانو 10 به توان -9. خودش هم که عددش 10، پس 10 ضرب در 10 به توان -9. Q1 هم چقدر؟ 2 کولونه. این دیگه خوشبختانه تبدیل واحد نداره. فاصله بین بار 3 و بار 1 3 سانتی متر. تبدیل واحد یادمون نمیره. -2 به توان 2. حالا دیگه محاسبات ریاضیه. F3 به 1 مساوی میشه با اول اینو به توان میرسونم 3 به توان 2، 10 به توان -2 هم به توان 2. حالا اینجا دارم 9 ضرب در 2 ضرب در 10. 10 به توان 9 با 10 به توان -9 میپره، خط میخوره، از بین میره. چی میمونه؟ یه 9 با یه 9. یه 2 ضرب در 10 به توان 1. وقتی توان نداره 4 هم میارم کنارش، توانش مثبت میشه. در نهایت جواب من میشه 2 ضرب در 10 به توان 5. این شد نیرویی که بار 3 به بار 1 وارد میکنه. حالا در واقع 2 هم میخوایم به بار 1 ببینیم چه نیرویی داره اثر میکنه و وارد میکنه. اسمش میشه F. حالا این دفعه 2 روی 1. پس نیرویی که بار 2 به بار 1 وارد میکنه. فرمول رو مینویسم کا Q2 Q1 R به توان 2 جاگذاری میکنم. ثابت کولون 9 ضرب در 10 به توان 9. Q2 من بچه‌ها 5 کولون، علامت نمیذاریم. یادتونه گفتیم قدر مطلقه. تبدیل واحدم ندارن هیچ کدوم. فاصله این دفعه 2 سانتی متره. بازم تبدیل واحد سانتی متر به متر رو انجام میدیم و ساده میکنید. 2 5 تا که میشه 10 تا. این 10 رو با 10 به توان 9 میکنیدش 10 به توان 10. اینم 4 ضرب در 10 به توان -4، یعنی 9 چهارم. توان 4 میاد بالا، با توان 10 میشه توانش 14. محاسبه تا اینجا تموم شد. هم F3.1 هم F2.1 رو پیدا کردم. میمونه که رسم نیروها رو داشته باشیم. بار 3 و بار 1 هر دو مثبتن، پس نیرو میشه دافعه به سمت خارج. یادتون باشه این نیرو بچه‌ها در راستای خط واصل بین 2 ذره بارداره. پس میشه نیرویی که بار 3 به بار 1 داره وارد میکنه. یه بارم بار 2 رو میخوایم بگیم. این دفعه نیرو جاذبه است، چون یکی منفی یکی مثبت. روی خط واصل به سمت بار دوم میکشیم. یعنی بار دوم داره بار 1 رو میکشه به سمت خودش. اسمش هم میذارم F2 روی 1. هم رسم شد هم محاسبه شد. امیدوارم استفاده کنین. منو حمایت کنین، لایک کنین، کامنت بذارین، سابسکرایب بزنین. ممنون. آنیه.